وارد دهه 1980 میلادی شدیم. دهه‌ای که ابرقدرت‌ها و کشورهای صاحب فناوری جنگنده‌های تولید کردند که یکی از یکی پیشرفته تره. آمریکایی‌ها F-14 و F-15 دارن، شوروی‌ها میگ 23 و 25 دارن، فرانسوی‌ها جنگنده‌های میراژ دارن و انگلیس‌ها هم به تازگی هریر 2 رو ساختن. اما یک کشور پرجمعیت و بزرگ در شرق دنیا داریم که از این قافله خیلی عقب مونده و همون زمانه که تصمیم میگیره خودشو به اینها برسونه و حتی باشون رقابت کنه. این کشور چین بود. در اون سال، یعنی سال 1981، چین فقط 2 تا جنگنده J7 و J8 داشت که کپی جنگنده های قدیمی شوروی بود، یعنی چیزی نبودن که تو اون روز بتونن کارآمد باشن. برای همین چینی‌ها تصمیم گرفتن جنگنده هاشون رو بروز کنن و نمیخواستن برن از شوروی و اروپا و آمریکا بخرن. تصمیم گرفته بودن که خودشون یک چیز جدید بسازن. تو حرف راحته. جنگنده یک چیزیه که خیلی راحت میتونی بگی میسازیم، اما انجام دادن شوخی نیست، چون یک جنگنده خوب و وقتی نگاه میکنی حاصل 10 سال فناوری و تحقیقه و به این راحتی ها نمیشه به دست آورد. دولت چین از 3 تا شرکت هواپیماسازی چینی درخواست کرد بیان و تو این پروژه شرکت کنن. 500 میلیون یوان هم بودجه میذاره براشون. این 3 تا شرکت یعنی شنیانگ، هانگدو و چنگدو اومدن جلو و دست به کار شدن. اینجوری هم نبود که برن یک هواپیمای غربی یا شوروی رو کپی کنن و بسازنش رو بگن چینیه. دولت چین تاکید کرده بود که حتما باید طراحی خودمون باشه، حتی موتورش هم باید ساخت چین باشه. باید بدونید که چینی‌ها خیلی پشت کار دارن. وقتی این تصمیم رو گرفتن، با وجود اینکه این شرکت‌ها تا به حال با یک همچین فناوری سر کار نداشتن، گفتن باشه ما انقدر پژوهش میکنیم تا بتونیم از پس یک همچین کاری بر بیاییم. پروژه کلید میخوره. شرکت شنیانگ اینو طراحی میکنه که خیلی نزدیک به F-16 آمریکاییه. شرکت هانگدو اینو طراحی میکنه که خیلی نزدیک میگ 23 شورویه. اما شرکت چنگدو این جنگنده رو طراحی میکنه، طراحی که مال خودشه، نه اینکه از جنگنده های دیگه کپی کرده باشن. برای همین شرکت چنگدو برنده میشه که نسل بعدی جنگنده چینی رو بسازه. مهندس اصلی جنگنده جدید که هنوز اسم نداره این آقاست، سان ونکانگ. مهندس سانگ خیلی وطن پرست بود، دوست داشت بهترین رو بسازه و همه چی هم تو خود چین تولید بشه. حتی موتور جتش هم طراحی کرد، موتوری که اسمشو گذاشتن WS10. کار به سرعت داره پیش میره، اما همونطور که گفتیم جنگنده ساختن به این سادگی ها نبود. شکست پشت شکست اتفاق میافتاد، اما اینها قسم خورده بودن که عقب نشینی نکنن. میرسیم به جایی که مهندس سانگ و تیمش 10 سال روی این پروژه دارن کار میکنن که جنگ اول خلیج فارس شروع میشه، یعنی دفعه اولی که غرب به سرپرستی آمریکا به عراق حمله میکنن. تو این جنگ بود که آمریکایی‌ها برای اولین بار F-15 ها و F-16 هاشون رو تو یک جنگ واقعی به کار گرفتن و چین داره از دور نگاه میکنه. اونا میدیدن جنگنده های روسی دولت صدام هیچ حرفی در مقابل این F-15-16 ها برای گفتن ندارن، یعنی خیلی عقب مونده تر از اینا. در اینجا یک جرقه بزرگی در مغز چینی ها میزنه و میگن تا دیر نشده باید جنگنده خودمون رو آماده کنیم، اونم یک چیز قابل قبول در مقابل اینها. دولت چین برای اینکه یه مقدار جنگنده سازی رو تو کشور بیشتر نهادینه کنه، با روسیه‌ای که بعد از فروپاشی شوروی شکل گرفت وارد گفتگو شد و خواستار این شد که تو چین سوخو 27 رو تولید کنن. روس‌ها هم از لحاظ اقتصادی به پول احتیاج داشتن و امتیاز تولید سوخو 27 رو فروختن به چینی‌ها. خیلی سریع سوخو 27 رو برای نیرو هواییشون تولید کردن و ریزه‌کاری‌های صنایع جنگنده سازی رو یاد گرفتن. 1 سال بعد از این تاریخ چینی‌ها جنگنده جدید خودشونو کاملا طراحی کردن و دیگه میخوان شروع کنن سرهم کردن و تولید. اما یک مشکل بزرگ اینجا پیش میاد، موتور جتش. گفتیم که موتور جت اینو خودشون طراحی کرده بودن، WS10. موتور رو ساختن ولی خوب کار نمیکرد، اون فوت کوزه‌گریشو نمیدونستن. دولت چین وقتی دید جنگنده کاملا حاضره بجز موتورش، به مهندسا گفت خیلی خوب، فعلا موتور رو بذارید کنار، برای این سری اولمون از روس‌ها موتور میخریم. موتور AL31FN رو از روسیه میخرن.
همون موتوری که روی سوخو 27 نصب شده. ولی مهندسا گفتن نمیشه. ما این جنگنده رو طراحی کردیم که موتور WS10 روش نصب بشه. اگر بخوایم این موتور روسی رو بذاریم، باید کاملا شکل جنگنده تغییر کنه. خلاصه مهندسان دید چاره‌ای نداره. باید جنگنده رو طوری تغییر بده که بتونه این موتور روسی رو بذاره روش. در مدت کوتاهی که خیلی تعجب برانگیز بود، این جنگنده تغییر میکنه و موتور سوخو 27 میره روش. در عرض جنگنده در عرض چند ماه کاملا تغییر کرده. موتور سوخو 27 اومده روش و آماده آزمایشه. کارشناسان غربی وقتی این داستانو میشنون باورشون نمیشه. میگن تو این مدت کوتاه امکان نداره بتونی این هواپیما رو تغییر بدی و موتورش رو عوض کنی. خیلی از کارشناسان غربی گفتن این کار خود چین نیست. نه اینکه نتونه بسازه، به این سرعت نمیتونه. تئوری های توته شروع کرد شکل گرفتن. بعضی گفتن روس‌ها کمکشون کردن، اما قوی ترین تئوری که ساخته شده بود این بود که اسرائیلیا کمکشون کردن. اسرائیل هم در دهه 1980 شروع به ساخت جنگنده خودش کرده بوده. جنگنده‌ای که از F-16 الگو گرفته شده. اسمش هم اینه IAI جنگنده‌ای که در حد همون کانسپت باقی موند و هیچ موقع به تولید انبوه نرسید. خیلی از تئوریسین های توته، حتی کارشناسان جنگنده در دنیا، میگن اسرائیل تمام اطلاعات و تحقیقاتش رو در مورد IAI میفروشه به چین. برای همین چینی ها به این سرعت اون کار رو انجام دادن. اسرائیل هیچ موقع زیر بار این موضوع نرفت، چون اگر اینطور بود آمریکا خیلی ازش ناراحت میشد و میگفت چرا فناوری منو دادی به چین، بزرگترین دشمن اقتصادی. در هر صورت چینی ها J10 رو دارن آماده میکنن تا میرسیم به 23 مارس 1998. 22 ساله که چینی ها در حال جنگنده ساختنن و بالاخره در این روز جنگنده J10 آماده شده و داره میره روی باند که آزمایش اولش رو انجام بده. آزمایشی که با موفقیت پشت سر گذاشته میشه. این یک روز بزرگ در تاریخ چین بود. چینی ها دیگه تو پوست خودشون نبودن و میگفتن که ما هم میتونیم. البته J10 8 سال دیگه تحقیق و آزمایش رو پشت سر گذاشت تا اینکه بالاخره مجوز ورود به نیرو هوایی چین رو گرفت. یعنی این جنگنده در سال 2006 وارد نیرو هوایی چین شد. 150 فروند از اینها آماده شده بود که تحویل نیرو هوایی داده شد. این جنگنده یه جورایی شد سمبل ارتش چین. چند وقت پیش اگر یادتون باشه یک جنگنده J7 بنگلادشی کوبیده شد به یک مدرسه 10,000 دانش آموزی. اون با این قابل مقایسه نیست. اونو در دهه 60 ساختن. اونم کپی میگ 21 شوروی بوده. اما J10 یک جنگنده نسل 4 شناخته میشه. یعنی اگر بخوای با آمریکایی‌ها مقایسهش کنی میشه همرده F18. وقتی وارد قرن 21 میشیم، چین از لحاظ فناوری منفجر میشه. برای همینم هست جنس‌های بعد از این تاریخ چین کاملا با اون قبلی‌ها فرق میکنه و خیلی بهتر شده. فقط 2 سال بعد از رونمایی از J10B رو تولید میکنن که تمام عیب‌هاش گرفته شده و از لحاظ فناوری پیشرفته تره. از لحاظ آیرودینامیک کاملا بهتر شده، رادار گریزتره و یک رادار پرقدرت‌تر هم تو دماغش نصب شده. یک چیز دیگه‌ای که خیلی مهمه اینه که تمام مهمات و موشک‌هایی که زیر این جنگنده نصب میشه ساخت خود چینه و از هیچ کشور دیگه‌ای نگرفته. تنها چیزی که روی این جنگنده ساخت خود چین نیست همون موتورشه. البته از همون روز اول اینها دنبال این بودن که موتور خودشون رو روش نصب کنن، اما راحت نبود دیگه، کار میکردن روش. وقتی به سال 2005 میرسیم، چینی ها J10C رو رونمایی میکنن، اما 8 سال دیگه طول میکشه که این J10C وارد نیرو هوایی چین بشه. J10C رادار خیلی پیشرفته تری روش نصب شده بود. همینطور یک موشک خیلی پیشرفته ای هم براش ساخته بودن، PL10، که کاراییش مثل AIM-9X آمریکاییه. چیزی که J10C رو ترسناک میکرد این موشک بود.
PL-15 موشک‌هایی با 200 کیلومتر برد و نقطه زن. حالا چرا J10 رو نمیفروختن به کشورهای دیگه؟ به خاطر موتورش. اجازه نداشتن، چون روسیه گفته بود من این موتور رو میدم بهتون، اما فقط باید بذارید روی جنگنده های خودتون، نه اینکه بفروشید به کسی دیگه. چین به خاطر همینه که میخواست موتور خودشو بسازه، چون چینیا کاسبن دیگه، میخوان به کشورهای دیگه هم بفروشن. بالاخره میرسیم به سال 2021، موقعی که چینی ها دیگه موتور WS10 شون رو تکمیل کردن و تصمیم دارن که بذارن روی این جنگنده. وقتی موتورهای خودشون رفت بالا، اولین خریدارم پیدا شد، پاکستان، که 25 تا J10C از چین میخره. میرسیم به همین 3 ماه پیش، می 2025. تنش بین پاکستان و هندوستان به اوج میرسه و هر آن ممکنه جرقه جنگ زده بشه. همینطور هم میشه. اونها در 7 می جنگ رو شروع میکنن و این موقع است که J10C برای اولین بار میخواد تو یک جنگ شرکت کنه. J10 از این جنگ سربلند میاد بیرون. اونا موفق میشن چند تا میگ 29 هندی رو سرنگون کنن و حتی یک جنگنده رافائل فرانسوی این کشورم سرنگون کنن. اخبار این جنگ چنان تحت شعاع این جنگنده J10 قرار گرفت که همه خبرها شد در مورد این. بعد از این جنگ جنگنده های چینی رو دیگه یه مقدار تو دنیا جدی میگیرن، چون تا قبل از این میگفتن این جوکه. در حال حاضر چینی ها دست به کار تولید جنگنده نسل 5 شدن، J20، که خیلی پیشرفته تر از J10. نسل 5 یعنی همرده F-35، F-22 و سوخو 57. یعنی چین اگر واقعا بتونه این جنگنده رو تولید کنه، میشه گفت از لحاظ فناوری همرده ابرقدرت هاست. چین تا به حال 600 تا J10 تولید کرده که بیشترشون در نیرو هوایی چین خدمت میکنن. 25 تا هم که تو پاکستانه. امروزه چند تا کشور خواهان این J10 ها هستن. یکی مصر که خیلی خواهانه ولی آمریکا مجوزشو نمیده. اون یکی اندونزیه که هنوز دارن حرف میزنن و به نتیجه نرسیده. آخرین مشتری هم جمهوری اسلامی ایرانه که اونم هنوز به نتیجه نرسیده. حالا یه دونه J10 آخرین سیستم رنگ نشدهش چنده؟ قابل نداره. حدود $70 میلیون. البته رنگ نشدهش هم شوخی کردی، اون مهم نیست.